بدمزه ترین غذاهای ایرانی رو میشناسی؟ با من همراه شو. سلام، من امید پارسانم و امروز قراره 10 تا از بدمزه ترین غذاهای ایرانی رو بهتون معرفی کنم. لطفا همراه من باشید، متشکرم. تو دنیای خوشمزه و رنگارنگ غذای ایرانی همیشه حرف از قرمه سبزی، چلو کباب، جوجه کباب، فسنجون و غیره و غیره بوده. امروز میخوام اونور سفره‌های پنهون غذاهای ایرانی رو بهتون معرفی کنم که حتی یک بار خوردنش میتونه تجربه تلخی برامون داشته باشه، یا لزوما دیگه استفاده نکنید. با من همراه باشید. شماره 1 خورشت کرفس که من اصلا دوست ندارم و نمیخورم. شماره 2 خورشت بامیه، من از بامیه متنفرم و خورشت بامیه یکی از بدمزه ترین غذاهای جهان انتخاب شد. شماره 3 جگر مرغ، من اصلا دوست ندارم و نمیخورم، واقعا حال بهم زنه. شماره 4 کله پاچه رو من خیلی دوست دارم، نمیدونم چجور میگن کله پاچه بدمزه، ولی من عاشق کله پاچم. شماره 5 آش آبغوره و شماره 6 ترشی‌تره که یه غذای شمالیه، من نخوردم، تست نکردم. شما اگه خوردین برام کامنت کنید. شماره 7 سیراب شیردون و شماره 8 دوغ آب کدو خودش واقعا بدمزه است. اشکنه و شماره 10 دلمه برگ مو که من دوست دارم دلمه رو، نمیدونم چرا جز این 10 تاست، ولی دوست دارم، خوشمزه است، مزه ملسی میده. حالا نمیدونم، گفتم که این غذایی که من میگم طبق نظرات کاربرانه و لزوما هر کسی بدش نمیاد از این غذا. لایک و سابسکرایب یادتون نره و برام کامنت کنین که از کدوم غذایی که تو این لیست گفتم بدتون میاد. متشکرم.